با مادرای که طفلای نوزاد داره من اینو پیشنهاد میکنم، به خاطر که اشتکایی که نو به دنیا میان بسیار جلدشان نازک میباشه، اونا زود میشن. وقتی که شما دایپر برای بسته میکنین میشه و زیر قول زیر گلونشان هم نازک است، پوستک پوستک میشه. از این کریم استفاده کنین بسیار خوبش است. هر 24 ساعت میتونین یک بار استفاده کنین و جلدشان هم مرطوب نگاه میکنه و پوست پوستک هم نمیشه، جلدشان هم خوب صاف میباشه و در هر سوپرمارکت در هر جای پیدا میشه و قیمتش هم بسیار مناسب است. و با کسایی که حامل هستن یا طفلای نوزاد دارن میتونن امروز و پست شیر کنین. و اگر تا هنوز مرا فالو نمیکنین لطفا فالو کنین. و طریقه استفاده شم یک کریم است بسیار آسان است. هر وقت که اشتک امام دادین یا اگر امام هم ندادین، هر 24 ساعت میتونین یک بار تمام وجودش چرب کنین و خوبیش به این است که هم میتونین روش امروز چرب کنین. اشتکای نوزاد که مثلا بعضی عادت دارن ماچ میکنن، کوماشون هم سرخ سرخ میشه یا بخارک بخارک میشه، بابام بسیار فایده داره، خوبش است. بچه‌ها که خودم که به دنیا ما بود کمکش ات بخارکا داشت، بعد من از این کریم باش استفاده کردم، جلد شب صاف و پاک شد بسیار خوبش. و تا ویدیو بعد خدافظتان لطفا. و یک چیز دیگه براتون بگم که کسایی که ویدیو رو میبینن لطفا لایک کنین. ویو من اینقدر بالاست، هر ویدیو رو میمانم 70000 80000 ویو میگیره اما لایک نمیکنین. اگر ویدیو واقعا خوشتون میاد با درتون میخوره لطفا لایک هم کنین و مرا فالو هم کنین.